طرز تهیه رسملایی یک دسر فوق‌العاده خوشمزه و خوش‌طعم و متفاوت با بیس شیر. مواد لازم: شیر پرچرب 2.5 لیتر، شیر عسل و یا همون شیر غلیظ شده شیرین و یا کاندنس میلک 1 پیمانه، آب 1 عدد لیمو، شکر 1 پیمانه، نشاسته ذرت 1 قاشق غذاخوری، خلال بادام 2 قاشق غذاخوری، پودر زعفران 1/2 قاشق چایخوری، پودر هل 1 قاشق چایخوری. ابتدا 1.5 لیتر از شیر پرچرب رو داخل قابلمه ریخته و با حرارت بالا اجازه بدید به جوش بیاد. بعد از به جوش اومدن شیر، آب لیمو رو داخل شیر بریزید و شروع به هم زدن بکنید تا شیر به صورت بریده و پنیر بشه و اجازه بدید 5 دقیقه به همین شکل باقی بمونه. بعد از 5 دقیقه قابلمه رو از روی حرارت بردارید و داخل یک پارچه پنیرگیری پنیر رو از آب شیر جدا بکنید. سپس گوشه های پارچه رو بگیرید و مقداری به صورت آروم پارچه رو فشار بدید و پارچه حاوی پنیر رو برای مدت 30 دقیقه آویزون بکنید تا خود به خود آبش خالی بشه. دقت کنید خود پنیر رو به هیچ وجه فشار ندید که آبش رو بگیرید و اجازه بدید برای نیم ساعت خود به خود آبش بره. همچنین بیشتر از نیم ساعت پنیر رو آویزون نگه ندارید. بعد از نیم ساعت پنیر رو از پارچه پنیرگیری خارج بکنید. داخل یک سینی شروع به ورز دادن پنیر بکنید. بعد از 2-3 دقیقه ورز دادن پنیر، نشاسته ذرت رو اضافه بکنید و دوباره شروع به ورز دادن پنیر با نشاسته ذرت بکنید تا کاملا به صورت یک خمیر فوق‌العاده نرم در بیاد. بعد از اینکه پنیر ما به صورت یک خمیر نرم در اومد، از خمیر به دست اومده شروع به درست کردن توپک‌های کوچکتر بکنید. بعد از اینکه توپک ها درست شد، با انگشتانتون به آرومی توپک ها رو فشار بدید تا به صورت یک دایره در بیان. به همین شکل تمام پنیر رو به صورت دایره هایی که میبینید درست بکنید. بعد از اینکه دایره های مورد نظر رو درست کردید، یک پارچه روی اونا بکشید و اونا رو کنار بگذارید. جداگانه در یک قابلمه 1 لیتر آب اضافه بکنید، شکر رو به آب اضافه بکنید، درب قابلمه رو بذارید زیر حرارت بالا تا آب به جوش بیاد و شکر حل بشه. بعد از حل شدن و جوشش آب، دایره های پنیری رو که قبلا درست کرده بودیم رو یکی یکی و به صورت آروم به داخل آب اضافه کنید. سپس درب قابلمه رو گذاشته و اجازه بدید برای 10 دقیقه دایره های پنیری در آب پخته بشن. حرارت رو اصلا کم نکنید. بعد از 10 دقیقه میبینید که دایره های پنیریمون 2 برابر شدن و پخته شدن. قابلمه رو از روی حرارت بردارید به همین شکل و کنار بگذارید. سپس جداگانه در قابلمه 1 لیتر شیر باقی مونده‌مون رو اضافه کنید. همچنین شیر عسل رو بهش اضافه کنید و مخلوط بکنید و با حرارت بالا اجازه بدید شیر به جوش بیاد. بعد از اینکه شیر جوشید، خلال بادوم رو اضافه بکنید، همچنین پودر هل رو اضافه بکنید و پودر زعفران رو اضافه بکنید و مخلوط بکنید و اجازه بدید با در باز شیر روی حرارت غلیظ بشه. یعنی اجازه بدید شیر بجوشه تا 1/3 بخار بشه و 2/3 در قابلمه باقی بمونه. بعد از غلیظ شدن شیرمون به مقداری که خواستیم، شیر رو از روی حرارت بردارید. شیر زعفرانی رو داخل یک کاسه بریزید.
سپس دایره های پنیری رو به داخل شیر زعفرانی اضافه بکنید، به این شکل که خیلی آروم هر کدوم از اونها رو بردارید و مقداری به آرومی فشار بدید تا آب اضافهشون گرفته بشه و اونا رو داخل شیر زعفرانی اضافه کنید. سپس اجازه بدید شیر زعفرانی ما که حاوی تیکه های پنیر هستش در دمای اتاق کاملا خنک بشه. بعد از خنک شدن دسرمون روی اون یه پلاستیک بکشید و به یخچال منتقل کنید تا برای 2-3 ساعت در یخچال بمونه. بعد از 2-3 ساعت دسر ما آماده سرو هستش. میتونید این دسر رو با پودر پسته و خلال بادوم تزیین بکنید. این دسر فوق‌العاده دسر خوشمزه و متفاوتی هستش که امکان نداره کسی دوست نداشته باشه. مخصوصا کسایی که طعم شیر و سرشیر رو دوست دارن از این دسر فوق‌العاده لذت میبرن. این دسر برای 7 تا 10 روز به راحتی توی یخچال میمونه و مشکلی براش پیش نمیاد.